دخترم بخواب دیگه دخترم. پاشو بیا بریم. پاشو بیا بریم. وقت آمپولته. پاشو بیا بریم. پاشو دیگه. برو اون خوابیده. نه خوابیده. پاشو برو دیگه اون خوابیده. بریمت میگم بیا. الناز لطفاً آروم باش. اون بچه تو ندوزیده. باشه آروم باش. لطفاً آروم باش. باشه آروم باش. آروم. آره. کسی بچه تو ندوزیده. منو نگاه کن. هیچ کس بچه تو ندوزیده. من الان میرم بچه تو میارم. باشه اینجا ببین دخترت. دیدی عزیزم؟ آره دخترته. ازم گرفتن. من دیگه دخترمو به کسی نمیدم. کسی اونو ازت نمیگیره. لطفاً آروم باش. بهت قول میدم. من شما به کسی نمیدم. دخترم نه، من دخترمو به کسی نمیدم. به چی داری فکر میکنی؟ فکر کنم باید حتما این آدمو ببینمش. چرا؟ نیازی به دیدنش نیست. تو مدارک مالکیت دائمو داری. اگرم نیاز باشه وکیلمون میره دیدنش. نه فهم. انگار من این آدمو یه جورایی میشناسم. خیلی خوب. پس من این کار رو انجام میدم. آروم باش پسرم. آروم باش. آروم باش. چطور میتونم پدر؟ من فقط با کشتنش میتونم آروم بگیرم. به این فکر کردی بعدش چی میشه؟ آروم میشم پدر. قلبم آروم میگیره. تو دل آدم کشتن نداری. آروم باش پسرم. با عصبانیت تصمیم نگیر. شما باعث شدین من ببازم. من باختم. چرا انقدر عصبی میشی؟ پرونده‌ات جلوی چشمه دیگه. کارت انجام میشه، نگران نباش. نه بفرم. نه بحث پولش نیست. بهت گفتم که. باشه بعداً با هم حرف میزنیم. باشه خداحافظ. ثاقب ابرار؟ بله. شما؟ منو نمیشناسی؟ نه متاسفانه. طبق این احضاریه ما آپارتمانمون رو به تو فروختیم. اون وقت تو فروشنده رو نمیشناسی؟ اوه. پس آقا آفاق شمایی؟ اسم من آفاق نیست. من فهامم، برادر آفاق. و تو باید کسی باشی که مشاور املاک پدرم محمود احمد بودی، درسته؟ بله درسته، خودمم. چون پدرم ازت خواسته این کارو میکنی؟ پدرت؟ با ایشون کاری نداشتم. 6 ماه پیش برادر داغ آفاق آپارتمان رو بهم فروخته. همه پولش هم طبق قرارداد بهش دادم. 50 لاک روپیه. تموم شده رفت. فکر نمی کنم گرفتن اموال یه نفر به این آسونیه باشه.
بله درست میگین، گرفتن اموال کسی اصلا آسون نیست، اما گرفتن اموال آدمایی مثل شما خیلی سخت‌تره. میفهمین که چی میگم؟ چون شما آروم نمیشینین، شما تلافی میکنین. بعد من پلیس خبر میکنم و منتظر حکم دادگاه میمونم. میبینی؟ خیلی سخته. به پدرم آقای محمود احمد بگو برادرم این آپارتمان ها با درآمد شخص خودش خریده. این آپارتمان مال اون یا مال پدرشون نیست. هیچ نیازی هم نیست ما توی دادگاه از خودمون دفاع کنیم. خب اینطوری خیلی بهتر شد که توی دادگاه هم دفاع نمی کنی. سلام علیکم. علیک سلام. کجا رفته بودین؟ خب مینا باید میرفت دکتر. خدا رو شکر بهتره، همه چی خوبه. خب خدا رو شکر. مینا باید بری توی اتاقت. منظورم اینه که برو استراحت کن. حتما خسته ای. سلمان بشین اینجا، میخوام باهات حرف بزنم. بله مادر، چی شده؟ گوش کن سلمان، ازت خواهش میکنم چیزی که میخوام بگم و خوب گوش بده، چون به اندازه کافی هم زمان داری هم میتونی روش فکر کنی. باشه بگو. تو اینو خوب میدونی که مینا متاسفانه نمیتونه مادر شه. به نظر خودت باید چی کار کنیم؟ یعنی چی مادر من؟ ازم میخوای ترکش کنم؟ من همچی حرفی بهت نزدم سلمان. پس چی؟ ببین سلمان، ما برای خانواده یه وارث میخوایم. پس عروسی میخوایم که به این خانواده یه نوه بده. منظورت چیه مادر؟ پدر جان، از من میخواین زن دوم بگیرم؟ چرا انقدر الکی داری بزرگش میکنی سلمان؟ نه مادر جان، این اتفاق نمیفته. چرا نمیفته؟ باید دربارش حرف بزنی. بهت زمانم میدم که سر فرصت بهش فکر کنی. الانم حق داری، فقط احساساتی شدی. اینو خوب میدونم که تو مینا رو خیلی خیلی دوست داری. تو نمیتونی بگی بچه توی زندگی اصلا مهم نیست. مادر جان من دارم میگم بسه. من دیگه به حرفات گوش نمیدم. اصلا دلم نمیخواد باهات بحث کنم. نشنیدی بهت چی گفتم؟ بهت گفتم زمان داری که بهش خوب فکر کنی. پس خوب بهش فکر کن. به اندازه کافی وقت داری. اما یه چیزی رو خوب یادت باشه. جوابت باید مثبت باشه. این اگه از من جواب مثبت میخواد، پس چرا بهم زمان میده که فکر کنم؟ چی شده؟ کبیر علی آدم توه؟ همونی که میخواد آپارتمان آفاق ازش بگیره؟ آخه خب میتونی بری، من میام. بگو ببینم. محمود احمد سعی نکن منو گول بزنیم. ساکت، اینجا شرکته. برو اونجا، برو بشین. ببین نصیرالدین، تو منو خوب میشناسی. هرچی بخوام به کسی بگم رو راست میگم. فیلم بازی نمی کنم. بگو ببینم چی شده. این کبیر علی مشاور املاکی آدم توه؟ آره، چی کار کرده؟ میخواد آپارتمان آفاقو به زور ازش بگیره. چطور جرأت کرده؟ ببین محمود،
خوب میدونم قدرتشو داری که جلوشو بگیری. آره نگران نباش، این اتفاق نمیافته. بهتر بود که خود آفاق میومد پیشم و بهم میگفت. حداقل اینجوری پدر و پسر میتونستیم با هم دیگه حرف بزنیم. من چرا فکر میکنم تو پشت همه این قضایایی؟ اینجوری حرف نزن نصیرالدین. تو منو خوب میشناسی، به خاطر همین میگم از وقتی اونا رفتن نمیخوام برم خونه. تو داری واقعا جدی میگی محمود؟ منم باورم نمیشه که دارم این حرف رو میزنم، اما حقیقت اینه که توی اون خونه بزرگ تنهام. خب پس مرگ تو چیه مرد؟ میتونی بری و ببینیش. لازم نکرده، نمیخوام برم ببینمش. مگه من بهت گفتم برو خونش ببینش؟ خب تو میتونی بری سر کارشون رو ببینی، کاری نداره. شرکت؟ آره، جایی که کار میکنه. سلام قربان این برای شماست، چک 2 ماه حقوقتون. چی؟ چک 2 ماه حقوقم؟ اما من 15 روزم نیست که اینجا مشغول شدم. راستش قربان شما از اینجا متاسفانه اخراج شدید. چی؟ آخه چرا؟ نمیدونم قربان. دلیلش رو بهم بگو، باید بدونم. لطفاً همین الان دلیل اخراج شدنمو بهم بگو. قربان بندی توی قراردادتون هست که هر زمان شرکت بخواد بدون دلیل و با 1 ماه حقوق اضافه میتونه از کار اخراجتون کنه. چطور میتونن اخراجم کنن؟ یعنی چی؟ الان میرم پیش رئیس و میپرسم. رئیس الان توی شرکت نیستن قربان. باشه، بهشون زنگ میزنم. گوشیشونم خاموشه قربان. ممنون. بله. الو آفاق، میخوام ببینمت. اما من اصلا نمیخوام ببینمتون. مثل اینکه از گرسنگی هنوز نمردی. آره، حتی بعد از تمام تلاشایی که کردی هنوزم زنده ایم. خیالم نداریم بمیریم. چه تلاشی کردم؟ بعد از 15 روز کار اخراج شدم. چی داری میگی؟ من نمیدونستم سر کار رفتی. ببین میتونی هر کاری میخوای بکنی ولی نمیتونی امیدمو ازم بگیری. چرا انقدر زود از شرکت اومدی؟ همه چی خوبه، نگران به نظر میای. از کار اخراج شدم. یعنی چی اخراج شدم آفاق؟ اما آخه چرا؟ چطور؟ مطمئنم کار پدره. حالا هم که میخواد این آپارتمانو ازمون بگیره. خب بگو ببینم دادگاه چطور پیش رفت؟ اصلا امروز رفتی اونجا؟ این چک 2 ماه حقوقمه. باهاش یه وکیل خوب میگیرم ببینم کاری میتونه بکنه یا نه. لطفاً برام شام بیار. گرسنمه، ناهارم نخوردم. باشه الان میارم.
این عالیه آقای وکیل، کارتو عالی انجام دادی. توی اولین جلسه پرونده بسته شد. بله، همه چی به نفع ما شد. اما ببینم قاضی چطور موافقت کرد؟ خودت که خوب میدونی آقا ساقه، من ترفندمو به کسی نمیگم، محرمانه است. اما شما که همه ترفندهای ما رو میدونید. شما مجبورید بگید، نمیتونین چیزی رو از وکیلتون پنهون کنید. بله، حق با شماست. بفرمایید، اینم باقی حسابتون. ممنون. خب الان دیگه میتونین پلیس هم خبر کنید، خبرشون کنید زود برن. الان نه، یه شخص ویژه رو براش در نظر دارم. به چی فکر میکنی سلمان؟ هیچی، چیز مهمی نیست. بالاخره تصمیمتو گرفتی یا نه؟ درباره چی؟ خواسته مادرت، درباره ازدواج دوم. پس حرفامونو شنیدی. خیلی بد شد. میدونم کارم اشتباه بود، اما کارای بد و اشتباهی بزرگتری هم تو زندگیم انجام دادم. بس مینا، اگه نظر منو میخوای میتونی دوباره ازدواج کنی. ببینم به من و عشقم اعتماد نداری؟ چرا من به سرنوشتم اعتماد ندارم؟ مینا، سرنوشت بهت حمایت منو داده. واقعا این برات کافی نیست؟ پس خواسته والدین چی؟ نگران نباش، من باشون حرف میزنم. راستی اگه بازم یواشه که حرفامونو گوش بدی، من میرم زن دوم میگیرم ها. رفی؟ وقت داری؟ میخوام باهات حرف بزنم. بگو، میشنوم. دادگاه اجازه بررسی پرونده النازو بهم نداد. اینو که بهم گفته بودی. تا وقتی حالش بهتر نشه دادگاه اجازه محاکمه دوباره رو نمیده. خودت که بهتر میدونی. اما یه راهی هست که الناز میتونه بهتر بشه. جدا؟ چیه؟ یه جوری دخترشو بهش برگردونیم. خب چجوری میخوای پیداش کنی حالا؟ نظرت چیه که میشا رو بهش بدیم؟ اون چی؟ تو چی داری میگی؟ دیوونه شدی؟ میخوام بگم وقتی بهتر شد بهش میگیم دخترمونو بهش دادیم تا روند درمانی سریعتر بشه و حالش خوب بشه. همین. زیبا، عقلتو از دست دادی نکنه. بچگونه رفتار نکن. اون یه زن غیر عادیه. وقتی حالش بهتر بشه فکر میکنه دختر ما دختر خودش، و شاید سعی کنه که ازمون بگیرتش. حالا اگه تلاش کنی که اونو ازش بگیری چه وضعی پیدا میکنه؟ خطرناک نمیشه به نظر تو؟ رفی باور کن، با دکترم حرف زدم و تونستم اونم قانع کنم. زیبا، داری راجبش احساساتی تصمیم میگیری، بس کن باشه؟ رفی، خیلی برای اون دختر ناراحتم. لطفاً. ناراحتی؟
به نظر نباید راجع به خودمون ناراحت باشی؟ یعنی تو واسه میشد ناراحت نیستی واقعا؟ گفتم که لطفاً به هم اعتماد کن. اتفاقی برای میشا نمیافته. زیبا، بحث کردن با تو فایده‌ای نداره. رفی گوش کن ببین چی میگم. اگه حس کردم که الناز برای میشا حس مالکیت داره، بعدش میشا رو برمیگردونم. زیبا گوش کن، لطفاً بازم فکر کن. لطفاً رفی، بعد از کلی فکر کردن تصمیم گرفتم. خواهش میکنم. باشه. اما چطور ممکنه برادر آفاق؟ پدر میخواد علیه ما بجنگه، اون وقت ما رو ببین. هنوزم توی این شرایط دفاعی مسخره گیر افتادیم. آره، شرایط جنگیه. تو این شرایط پدر جلوی ما خیلی قویه. باید فکر کنیم ببینیم که میتونیم کاری بکنیم یا نه. چرا نتونیم؟ باید باهاش حرف بزنیم، وگرنه ممکنه هر لحظه بندازتمون توی خیابون. صبر داشته باش. بذار از دید جنگی به شرایط نگاه کنیم. خب بذار حداقل ببینیم توی چه شرایطی ضعیف تره و چطوری از همونجا بهش حمله کنیم و بهش ضربه بزنیم. اگه با وقت تلف کردن به خاطر این فکر و خیالایی که میکنیم شکست بخوریم چی؟ ما باید هر طور شده پدر رو ببینیم داداش. باید بریم باهاش حرف بزنیم. این دقیقاً همون چیزیه که اون میخواد. این که بریم پیشش و بهش التماس کنیم و دوباره زیر دستش زندگی کنیم. من نمیخوام این کارو بکنم فهم. اول شرایط خودم رو بهتر میکنم، بعدش با غرور میرم جلوش وای میستم. الناز، ببین این دخترت عدنه. دختر منه؟ آره، بگیرش. دخترم، این عدن منه، دختر منه، این واقعا دختر منه، عدن منه. دختر عزیزم، دخترم کجا بودی؟ اون یه وقت آیزا باید کنارش بمونیم. اگه به میشه آسیب بزنه چیکار کنم؟ نگران نباش، کاری نمیکنه. در ضمن داره این دختر خودش ازش مراقبت میکنه. اما داره به میشا شیر میده. اشکالی نداره؟ چه اشکالی؟ تازه این برای میشام خیلی بهتره. آره خوبه، اما گوش کن آیزا، ما نمیدونیم دخترش کجاست. دوست ندارم به میشا خیلی وابسته بشه و دل ببنده. بله مادر. سلام سلمان. زنگ زدم بهت بگم امروز یه جوری برنامه ریزی کن که زودتر خونه باشی. نهایتاً تا 5 خونه باش. چی شده مادر؟ خیر باشه؟ چند نفر میخوان بیان اینجا که ببیننت.
مادر جان بسه دیگه، تمومش کن. سلمان، بهت که گفتم دیگه به حرفات گوش نمیدم. مادر جان شما قول دادین هر تصمیمی که من گرفتم قبول کنین، یادتون رفته؟ من هیچ قولی بهت ندادم. الکی حرف تو دهن من نذار. مادر جان حتی پدرم شاهده. خب الان دارم اینو بهت میگم و میخوام نهایتاً ساعت 5 عصر خونه باشی. فهمیدی چی میگم؟ شرمنده مادر، من نمیام. به خاطر همین اخلاقاتی که جلوی بقیه خار و ذلیل شدم. والا اینا خیلی آدمای خوبیان که با این خواستگاری موافقت کردن. دیگه چی میخوای؟ میخوای جلوی اینا منو سکه یه پول کنی؟ مادر چرا فکر میکنی اگه نیام سکه یه پول میشی؟ چون مادرت بهشون زنگ زده. اگه به موقع نیای خونه، اونا چه فکری میکنن؟ فکر میکنن من دروغ گفتم. بسه، همین که بهت گفتم حرف اضافی هم نزن. باید قبل از ساعت 5 امروز خونه باشی. فهمیدی؟ این پسر دیگه شورشو در آورده. متاسفم مینا. سعی کن منو یکم درک کنی. وقتی غروب مهمونا اومدن اینجا باید توی اتاقت بمونی. از اتاقت نیا بیرون. بله؟ کجا میایین؟ شما کی هستین؟ چرا اومدین اینجا ها؟ به نظر آدم محترمی میای. پس به نفعت محترمان آپارتمان خالی کنی وگرنه. منظورت چیه؟ واسه چی اومدی اینجا؟ یه سری مدارک قانونی داریم. دادگاه حکم داده این آپارتمان مال رئیس ماست. آفاق چی شده؟ این آدما کیان؟ چی میخوان؟ نمیدونم مادر. گوش کن. همین الان این مدارکو بردار و ببر پیش رئیست. زود باش. بهتر بود با اون محترمانه رفتار کردی. خودت خواستی. چی کار میکنی؟ این دیگه چیه؟ بگیرینش. رومون اسلحه کشید. همین الان اون تفنگو بده به من. خیلی خوب قربان، ولی این تفنگ مال من نیست، مال اونه. اون کاری نکرده، باور کنید اون هیچ کاری نکرده. دستگیرش کنین. همراهمون میاد. گوش کنین لطفا. آقای بازرس لطفا سری برو به فهم زنگ بزن. بودم باشه. الو. بله خواهر. چی شده؟ چطور برادر آفاق این کارو کرده خواهر؟ آره با سلمان حرف میزنم، یه کاریش میکنم. سلمان. بله، جوری که به همون گفتن حس کردیم بهتره حضوری بیایم. ماشاءالله خونتونم خیلی خوب و بزرگه. شما هم آدمای خوبی هستین. خب پسرتونم که خوشتیپه. ماشاءالله ماشاءالله. سلمان چی شده مینا؟ من خیلی متاسفم، ببخشید. من الان برمیگردم. سلمان، این دختر میناست، زن اول سلمانه. خیلی دختر خوبیه، فقط بنده خدا بخت خوبی نداشته. مگه من قبلا کلی بهت سفارش نکرده بودم سمیرا؟ بهت گفته بودم وقتی مهمونا اومدن اینجا به عروست بگو خونه نباشه، بره خونه مادرش.
خب این خیلی طبیعیه. هر زن دیگه ای هم بود همین کارو میکرد. این کارو میکنه که جلوی ازدواج دوم شوهرشو بگیره. اما من براش کامل توضیح میدم، قول میدم درستش کنم. تو الان لطفاً برو بهش بگو که این اتفاق دیگه تکرار نمیشه. ببین، تو خودت هم خوب میدونی بعد از ازدواج دوم سلمان چه مشکلاتی پیش میاد. بعد شما میخواید هر دو تا عروستون با هم توی خونه زندگی کنن؟ خب معلومه جنگ و مرافع راه میفته سمیرا. همه چی رو درست میکنم، اما لطفاً تو الان بهش توضیح بده. بهش بگو که با دخترش مثل دختر خودم رفتار میکنم. لطفاً. خیلی خوب، باشه میگم. فعلا بیا بریم. خواهر بهم گفت یه نفر سعی کرده آپارتمانشون رو ازشون بگیره، تو خونه شلیکم کرده. سلمان اونا برادر آفاقو دستگیر کردن. لطفاً یه کاری کن سلمان، لطفاً. حتی اگه فرض کنیم این واقعیت داره، ما چی کار میتونیم بکنیم؟ هیچ کاری نمی کنیم. خودت کم توی خونه زندگیت مشکل داری، خونه زندگی ما هم داری نابود میکنی. شماها زندگیتون رو نابود کردین. ازدواجای عاشقانه باید به زندگی شاد ختم بشه، اما خودتون ببینین چی نصیبتون شده. اول خواستن تو رو بکشن، بعد بچه تو ازت گرفتن. وقتی ازدواج میکنی زنت با خودش خوشبختی میاره، اما شانس ما رو ببین، انگار بدبختی با خودش آورده. من نمیفهمم چقدر دیگه بدشانسی قراره با خودت بیاری. بسه، همین که گفتم. اگه خانوادت رو دوست داری برو اونجا زندگی کن، دست از سر ما بردار. برو زندگی بدی که قبلا داشتی رو تنهایی ادامه بده. گوش کن، از امروز به بعد دیگه نمیخوام حتی یک کلمه درباره خانوادت چیزی بشنوم. فهمیدی چی گفتم؟ راستی دیگه نبینم وقتی مهمون دارم سر و کلت پیدا بشه ها. دفعه آخرت باشه همچین کاری میکنی. اگه بعد ازدواج سلمان ببینم با زن دومیش بد رفتاری میکنی، مطمئن باش دودش تو چش خودت میره. تو چرا نمیفهمی من دارم چی بهت میگم دختر؟ خب یه جوری بگو بفهمم. میخوای همیشه همینجا ور دل من بمونی؟ اون زن اولش خیلی دختر باهوشیه، از همون یه باری که دیدمش فهمیدم. اما مادر شوهرت خیلی زن ساده‌ایه، میتونی راحت گولش بزنی و بگیریش توی مشت خودت. اما اینو یادت نره که نباید با زن اول پسر بسازی. باید یه کاری کنی یا خودش از اون خونه بره یا اونا پرتش کنن بیرون. قبل از اینکه اون کاری کنه تو باید یه کاری کنی. مادر عزیزم، نگران نباش. ترتیب زن اولشو میدم. حالا میشه برم؟ تا وقتی من نگفتم کاری نمی کنی یا؟ برو. این دختر از منم 7 قد تره. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.